با درود به شما بینندگان عزیز کانال رنگین کمان، به برنامه رنگین کمان خوش آمدید. این روزها همون گونه که شاهد هستید، مناظرات انتخاباتی یا انتخاب از میان انتصابات سر صدای بسیاری کرده است. حرفای گفته و ناگفته بسیاری را در این مناظرات دوباره مطرح کردند، افشا کردند. به روایتی جناهای متفاوت که سهامدار تباهی این سرزمین طی 38 سال بودن، برای برخ کشیدن جناح خود همدیگر را افشا کردند. اما بحث تنها در سطح نگاه ما به در واقع مناظرات خلاصه نخواهد شد، هرچند با آن خواهیم پرداخت. دیدگاه‌های متفاوتی در رابطه با انتخابات، حضور، عدم حضور، چگونگی حضور، چگونگی عدم حضور وجود دارد در سطح جنبش کنشگری و جنبش روشنفکری. مایل هستیم به بخشی از آن بپردازیم، اما قبل از هر آغازی مایلم مهمانان این برنامه رو خدمتون معرفی بکنم. طرف راست من خانم ایران دخت انصاری، بسیار خوش آمدید. متشکرم. از فعالان زنان جنبش فمینیستی که به دلیل جنبش فمینیستی، حضور در جنبش فمینیستی به این معنا نخواهد تلقی نخواهد شد که در حوزه های دیگر اجتماعی در واقع حضور فعال نداشته باشه. حالا این رو باز خواهیم کرد. آقای رؤوف کعبی، دوست بسیار دیرینه ما، از فعالین سیاسی، کنشگران سیاسی که حال اگر لازم باشه معرفی بیشتر هم با خودتون. بله اکمل میل. مهمانان دیگر من رو قبلا در این برنامه دیدید، خانم مهتاب قربانی از مبارزین سیاسی و همچنین از فرهیختگان جامعه، شاعر و نویسنده، و آقای فرهنگ قاسمی در واقع میزبان کانال رنگارنگ، انسانی فرهیخته، صاحب اندیشه. بسیار خوش آمدید به این برنامه. شاید بد نباشه اگه موافق باشن دوستان عزیز، سخن نخست رو ببریم به سوی کالبد شکافی انتخابات در جمهوری اسلامی. خب هر 4 سال این انتخابات تکرار میشه، داستان سناریو به این گونه ساخته و پرداخته میشه که یک نیروی از در واقع در یک شکل دوالیته معرفی میشه، یک نیروی بد، یک نیروی بدتر یا خوب و بد، بستگی به این داره که از کدام زاویه داریم به این داستان نگاه میکنیم. و هر 4 سال این تکرار میشه. در دو این دوره ما فاقد هیچ گونه طرح برنامه نبودیم که برنامه طرح برنامه بخوایم قضاوت بکنیم. خب این جناح این برنامه رو معرفی کرده و ممنوع این میشود رو این برنامه صحه گذاشت یا نه. قبل از همه اینها روایت خودت رو، درک خودت رو از موضوع انتخابات در جمهوری اسلامی در کوتاه سخن مطرح بفرمایید. خانم انصاری با شما. با سلام خدمت بینندگان محترم کانال رنگین کمان و با سپاس از شما که من رو به این برنامه دعوت کردید و این امکان رو دادید که راجع به انتخابات ایران با شما صحبت بکنم. من فکر میکنم که بی جا نباشه که قبل از پاسخ به سوال شما در رابطه با به اصطلاح انتخابات ریاست جمهوری در ایران، یک نگاهی بندازیم به ساختار حکومتی در ایران طی 40 سال اخیر. به باور من نظام سیاسی که در ایران حاکمه یک حکومت استبداد مذهبی و سیستم ولایت فقیه و خلاصه من در کلمه حکومت اسلامی خلاصش می کنم.
با تعاریفی که ما از نظام جمهوری داریم فکر نمی کنم نظام سیاسی امروز در ایران رو یک جمهوری بتونیم تلقی بکنیم. چرا اشاره به این مسئله از نظر من مهمه؟ به خاطر اینکه اگر این ساختار حکومتی رو نشناسیم، تحلیل راجبش نداشته باشیم، راجب خود انتخابات به اصطلاح ریاست جمهوری نمیتونیم تحلیلی به نظر من نزدیک به واقعیت بکنیم. کاملا درست فهمیدم. این مقدمه رو با اجازه شما من ترجیح میدم بگم. اما راجب خود به اصطلاح این چیزی که به عنوان انتخابات ریاست جمهوری و از نظر من یک جور نمایشی که ما هر 4 سال یک بار باهاش مواجه هستیم، چند تا نکته رو میخواستم با شما در میان بذارم. اولا مطابق اصل 115 قانون اساسی ایران، رئیس جمهور باید از میان رجال مذهبی و سیاسی انتخاب بشه. رجال چیزی که هست، البته در رابطه با تفسیر از لغت رجال تفاوت نظرهای وجود داره، ولی آنچه که واقعیت، رجال یعنی مرد، یعنی مردان. هرچند بخشی از سران مذهبی حکومت اسلامی در ایران تلاش کردن که بگن نه، زن هم میتواند باشد به عنوان ریاست جمهور و رجال الزاماً مرد نیست، ولی واقعیتی که در این 40 سال گذشته به ما نشون میده که زنان اساساً در این نظام استبداد مذهبی امکان ندارن که پست ریاست جمهوری رو که بعداً در قسمت‌های بعدی راجع به حوزه اختیارات صحبت خواهم کرد. قدرت سیاسی رو مطرح نمی‌کنه. برخی از مجتهدین بعضی از مجتهدین گفتن که زنان هم البته بودن در طی چند ساله که زنانی هم به اصطلاح کاندید شدن، ولی هیچ وقت نتونستن از اون صافی به اصطلاح شورای نگهبان بگذرن. نکته بعدی، چرا از نظر من این یک انتخابات به اون تعبیری که ما میشناسیم نیست، در چارچوب همون نظام مذهبی که خدمتتون گفتم در آغاز سخنم، اینه که کاندیداها باید از یک صافی به اسم شورای نگهبان رد بشن. معیارهایی که شورای نگهبان داره برای تایید صلاحیت کاندیداهای ریاست جمهوری همیشه به گونه ایه که فقط امکان میده به افرادی که دقیقاً در چهارچوب همین نظام استبداد مذهبی هستن را پیدا بکنن، به اصطلاح به چیزی که خودشون میگن کارزار به اصطلاح انتخابات ریاست جمهوری و از نظر من نمایش انتخابات ریاست جمهوری هست. به همین خاطر من فکر میکنم که آن چیزی که قرار هفته دیگه در ایران انجام بشه، یعنی همین هفته در جمعه آینده، نمیتواند به عنوان یک انتخابات آزاد برای گزیدن یک ریاست جمهور تعبیر بشه، به خاطر همین توضیحاتی که خدمتتون دادم. خب همین پرسش از شماست رئوف کبیر گرامی. نخست سلام میکنم به همه بینندگان عزیز تلویزیون رنگین کمان و برنامه رنگین کمان. مجری گرامیش سیروس عزیز، خسته نباشید. و همچنین به مهمانان عزیز خوش آمد میگم. من هم سلام میکنم. به ویژه افتخاری است برای من که در کنار به هر حال دو نسل از خانمهای ایران، زنانی که به هر حال سمبل مقاومتند در جمهوری اسلامی ایران نزدیک به 4 دهه، خیلی برای من افتخار آمیزه که در کنار ایشون هستم در این مناظره. زنانی که به تبع قانون اساسی جمهوری اسلامی، همونطور که خانم انصاری اشاره کردن، به شهادت 40 سال عمل کرده جمهوری اسلامی، نه تنها هیچ گونه حضوری در عرصه‌های سیاسی اجتماعی ندارن، قضایی ندارن، بلکه حقوق اونا هم همیشه زیر پا قرار گرفته، پایمال شده و در واقع از نخستین قربانیان این نظام هستند. به همین دلیل هم از اولین مقاومین
فعال در مقابل این رژیم نوپا که متاسفانه الان عمرش داره به 40 میرسه قرار گرفتن. در نتیجه با ادای احترام به همه این مبارزه و مقاومت همه بخش‌های اجتماعی ایران ولی به ویژه زنان، من هم فکر می‌کنم که اولا در جمهوری اسلامی ایران هیچ وقت انتخابات نه آزاد بوده نه دموکراتیک. بالاخره نه ما اختراع کردیم این انتخابات دموکراتیک رو، دنیای مدنی تاریخ یک الزاماتی رو برای تعریف یک انتخابات دموکراتیک و آزاد گذاشته. وقتی این تعریف و این مختصات رو ما رو صفحه میگذاریم و مقایسه میکنیم با آنچه که در جمهوری اسلامی انتخابات خوانده میشه، کاملا متفاوت متناقضه. بله، در نتیجه من خیلی مایلم، گرچه خب تصویری نمیشه، ولی انتخابات رو تو گیومه بذارم در جمهوری اسلامی، چون حق انتخابی وجود نداره. یکی هست که به جای 70 میلیون 75 میلیون تصمیم میگیره، یکی هست که فکر میکنه که چی به صلاح این مملکته. اون چه که در جمهوری اسلامی گذشته و تا به امروز هم ادامه داره مسئله مشروعیته، و من فکر میکنم اون چه که باید بعداً در طول بحثا بتونیم، امیدوارم یکم بیشتر بشکافیم، این نکته است که چرا نظام حاکم، رژیم، ولایت فقیه، اونایی که به هر حال سکان این حکومت فاسد و تبهکار رو تا این 40 سال به دست دارن، اینقدر رو مشروعیت و حضور مردم تأکید دارن. فکر میکنم آقای تاجزاده بوده چند روز پیش گفتن که حریف آقای روحانی رئیسی نیست، تحریمه، یعنی به هر حال خواستن ندا بدن که نبادا مردم شرکت نکنن، که اونو اگه به هر حال بحث شد، من نظر خودم رو در مورد نقش نیروهای سیاسی، اصلا مسئله تحریم، شرکت، عدم شرکت اینا مثل سایر مهمانان حتما ادا خواهم کرد، ولی برای اینکه اطاله کلام نباشه میخواستم اینجا این نکته رو ببندم که انتخابی در کار نیست. رژیم جمهوری اسلامی رژیمی است که بر پایه نظام ولایت فقیه و در نتیجه مشروعیتی برای حق رأی مردم قائل نیست، و اون چه که به نام انتخابات داره صحنه سازی میشه در قول شما هر 4 سال یک بار حداقل برای ریاست جمهوری تکرار میشه، برای انتخابات دیگه هم دست کمی از این انتخابات نیست. مسئله اینه که به جهانیان نشون بده که یک رژیم که به هر حال از یه سری عرف عمومی به هر حال پیروی میکنه، مردم پشتشان دارن شرکت میکنن، که به هر حال همونطور که عرض کردم در فرصت‌های بعدی نشون میدیم که چگونه این صحنه‌سازی صورت میگیره و منافع مردم کجاست. پیشنهاد به نظرم بسیار مفیدیه، یعنی در رابطه با مسئله مشروعیت خواهی از طریق رأی مردم. چرا؟ به چه دلیل به دنبال مشروعیت خواهی نظام هست؟ میتونه سرفصل اصلا یک بحث بسیار جالب باشه. خب به سراغ شما میرین خانم مهتاب قربانی، درک شما از این انتخابات چیست؟ من ترجیح میدم که یه خورده بازتر صحبت بکنم در مورد انتخابات در ایران، به خاطر اینکه میدونم دوستان جوان مخاطب این برنامه هستن، به این دلیل که من در این برنامه هستم و میخوان بدونن که چرا نباید برن رأی بدن، چون من مطمئنم و به این اعتقاد دارم که ما نباید در این نمایش شرکت بکنیم. میخوام در مورد دایره بسته قدرت در ایران صحبت بکنم. خب همونطوری که خانم انصاری و آقای کری اشاره کردن، شخصی که کاندید ریاست جمهوری میشه باید علاوه بر این که رجل باشه، مؤمن و معتقد باشه به مبانی جمهوری اسلامی، توسط شورای نگهبان هم باید صلاحیتش احراز بشه. حالا من میخوام در مورد این صحبت بکنم که اصلا خود شورای نگهبان ماهیتش چی هستش. شورای نگهبان 12 تا عضو داره که 6 تاش مستقیما توسط رهبر انتخاب میشه و 6 عضو دیگرش توسط رئیس قوه قضاییه، یعنی بازم توسط رهبر، چون رئیس قوه قضاییه مستقیما از طرف رهبر انتخاب میشه، به مجلس معرفی میشن و نماینده هایی به اون 6 نفر رأی میدن که خودشون صلاحیتشون رو از شورای نگهبان گرفتن. یعنی شما اگر نگاه بکنید، ما توی یک سیکل بسته مسخره‌ای داریم دور میزنیم و هیچ راه نفوذی توی این دایره بسته نداریم.
و حالا بعد از اینکه رئیس جمهور توسط شورای نگهبان صلاحیتش تایید شد و در نظر بگیریم که انتخابات برگزار شد و مردم رفتن رأی دادن و رأی مردم از صندوق اومد بیرون که من به این هم اعتقادی ندارم، معتقدم که اتاق فکر جمهوری اسلامی تصمیم میگیره که کی از صندوق بیاد بیرون و همین اتفاق میفته، اما اگر چنین اتفاقی افتاد باز اینا یک راهی گذاشتن که رهبر باید تنفیذ بکنه رئیس جمهور رو، یعنی رهبر میتونه زیر همه چی بزنه و حکم تنفیذ رو به رئیس جمهور نده. خب این نشون میده که ما همونطور که گفتم با یک دایره بسته ای طرف هستیم که هیچ راه نفوذی درش وجود نداره و حالا بعداً در مورد اختیارات رئیس جمهور صحبت میکنم که اون هم یک نمایش دیگه است. خب میرسیم به شما آقای قاسمی. میشه همین سوال رو از شما کرد، اما ترجیح میدم پرسش دیگری رو هم زمینه بکنم، بعد حق انتخاب با شماست که کدومش رو بخواییم پاسخ بدیم، و اون برمیگرده به نقطه‌ای که خانم انصاری آغاز کردن در رابطه با ساختار حکومت. اصولا انتخابات به مفهوم انتخابات خارج از مفهوم دموکراتیک خودش معنا نداره. وقتی کلمه انتخاب، حق انتخاب مطرح میکنیم، در یک نظام توتالیتر امکان پذیر هست؟ یعنی نظام توتالیتر تعریف خاص خودشو داره. آیا فرایند انتخاب کردن حقیقی رو در اختیار مردم میتونه بگذاری و باز هم توتالیتر باقی بمانه؟ در واقع تعریف ساختاری. بله، اگر به ساختار یا ارگانیگرام، من چند روز پیش ارگانیگرام جمهوری اسلامی رو کشیدم برای یه مقاله‌ای که در دست تهیه دارم. ارگانیگرام جمهوری اسلامی، در بالا شما ولی فقیه رو دارید با تمام اختیاراتش، کنارش قوه قضاییه رو دارید زیر نظر ولی فقیه، شورای نگهبان رو دارید که باز زیر نظر ولی فقیه، شیش تاش هست همینطوری که مهتاب عزیز گفتن، بعد قوه قضاییه مستقیما توسط ولی فقیه انتخاب میشه، یعنی باز ولی فقیه، بعد قوه قانونگذاری رو دارید، پارلمان رو دارید که در پارلمان ما باید نمایندگان مردم رو داشته باشیم، بعد قوه اجرایی رو دارید. ببینید ما الان دارای چهار قوه میشیم برخلاف دموکراسی ها که سه قوه دارن و این سه قوه باید از هم تفکیک داشته باشند. ما الان چهار قوه داریم به جز ولی فقیه، یه قوه شورای نگهبان هم بهش اضافه شده که اینها برای انتخاب رئیس دولت، یعنی کسی که مملکت رو از نظر مدیریت باید اداره بکنه، انتخاباتی میکنن. در این انتخابات اون آدم، یعنی اون کسی که اسمشو میذاریم انتخابات میخواد رئیس جمهور بشه، اون باید قبلا انتصاب شده باشه، انتخاب نیست، او به تنهایی وارد این چالش برای انتخابات نمیتونه بشه، قبلا باید تایید شده باشه. اما اصلا دموکراسی چجوری به وجود میاد؟ شما یه موقع دموکراسی افلاطونی دارید که در دوره خودش میگه مال یونان 2000 سال پیشه، میگه خب یک مردمی رو دارید که به عنوان آدمایی هستند که باید کار بکنن، یک روشنفکران، فیلسوفان و اعیان و آریستوکرات های رو دارید که باید اینها میتونند برای اینکه دموکراسی به وجود بیاد، اینها میتونن شرکت بکنن، یک نوع دموکراسی اولیه یونانی رو به وجود بیارن که در این دموکراسی مردم
دخالت نمی کنند، بلکه اون آریستوکرات ها هستن که اینجا هم این آریستوکرات های مذهبی هستن که دارن این کار رو می کنند که توی شورای نگهبان هستن، دورور خود ولی فقیه هستند و در قوه قضایی هستند. بنابراین اون چیزی که در ایران به این شکل الان وجود داره تحت نام جمهوری اسلامی، بجز این که یک سیستم مبتنی بر نفوذ آخوندها و آیت الله ها از یک سو و نفوذ کسانی که چیزهای مالی و نظامی در دستشون از سوی دیگر نیست. بنابراین دموکراسی مفهومی نداره و دموکراسی موقعی میتونه مفهوم داشته باشه که هیچ صدی برای انتخاب شدن و انتخاب کردن وجود نداشته. یعنی اولین اصل دموکراسی حق سیاسی مردمه. حق سیاسی چیه؟ که در این حق سیاسی هم در منشور جهانی حقوق بشر اومده و هم در منشور شهروندی اروپا اومده، در همه جا. حق سیاسی فقط یک چیزه که در واقع کانون و مرکز حقوق دیگره. اون چیه؟ حق انتخاب کردن و حق انتخاب شدن. اگه این دوتا نباشه بقیه حقوق بی خوده. من همین از شما میخوام وام بگیرم، همین نکته رو و پرسش دوم رو مطرح بکنم که امیدوارم پاسخ این بار کوتاهی داشته باشه تا این بخش رو ببندیم به بخش دیگری برسیم. خب راجع به روایت انتخابات یا ساختار به نوعی صحبت شد، اما این نظام خودشو به معنای گسلها بنا کرده، گسلهایی که خود ساخته و پرداخته در طرح قانون و در طرح تفکر فقهی. به طور مثال 50% زنان، 50% جمعیت که زنان باشند حذف هستند از انتخاب شدن یا گرفتن مسئولیت های پست های کلیدی در جامعه. از میان هر آنچه که به عنوان رجل مذهبی همچون که شما مطرح کردید، تنها رجل شیعه اثنا عشری 12 امامی که معتقد به ولایت فقیه هستند، معتقد در زن به ولایت فقیه هستند میتونه. یعنی اینقدر این ممیزی ها اصلا استصواب در استصواب در استصوابه. یعنی یک همونطور که شما مطرح میکنید یک دایره کوچک بسته رو به وجود آوردن و اون روایتی از ثروت که آقای قالیباف توی بحث مطرح میکنه 4% 96% در واقع در حوزه سیاست یک اقلیت، شاید 1% به 4% هم نمیرسه، 90% مردم این کشور رو به گروگان گرفته. بنابراین این دوره از بحث پرسش مربوط یا تحلیل شما مربوط به حضور در انتخابات با کدام حق و حقوق در واقع پرسش مطرح میشه. این بار از شما شروع میکنم. در ضمن آقای کردی شما چند چیزم با هم دارید. یکی این که خب به عنوان یکی از رهبران سیاسی احزاب سیاسی هستید، از سوی دیگه متعلق به لحاظ زبانی فرهنگی متعلق به یکی از ملیت‌های ایران هستید، کرد هستید، هم گسلها هم تبعیضات متفاوتی رو در واقع حمل میکنید، هم نگاه‌های متفاوتی رو با خودتون میتونید اینجا بیارید در بحث. میخوام بگم دامنه مبارزات شما خیلی وسیعه. ایشون دوست دارن شما هم بیشتر، ولی به هر حال من هم مثل همه کسانی که دل در گرو آزادی وطنشون دارن فکر میکنم نمیشه به نسبت وضعیتی که در جامعه ما حاکمه بی تفاوت موند. 40 سال کشور ما با وضعیتی روبروه که میبینیم هر روز، ثروتاش چه فکری چه مالی چه انسانی از دست میرن. جنگ خب کشور ما رو ویران کرد. نتیجهش چی بود؟ دیدیم. عاملش چی بود؟ هنوز هم عوامل این جنگ بر کشور ما دارن حکومت میکنن. شما ببینید تو کشوری که
الان دیگه بحث از فقر رو اینا گذشته، حتی نفس نمیتونید بکشید، یعنی آلودگی هوا، کمبود آب، بحران محیط زیستی، یعنی اینا به همه اون مصائب و مشکلاتی که جمهوری اسلامی عامل اصلیش بوده در این دهه اضافه شده، وضعیت فلاکتبار مردم رو میشه حد زد، میشه فهمید که مردم ما در اکثریتش در چه وضعیتی به سر میبرن. اون موقع من اشارم به مناظره جمعه گذشته است، شما بیایید به این مردم بگید با این وضعیت که شما بین قاتل و قاتلتر، بین دوست و دوستتر، بین فاسد و فاسدتر حق انتخاب دارید، بین جنایتکار و جنایتکارتر. این مناظره آینه تمام نمای، من فکر کنم شاید هیچ برنامه شاید به این خوبی آینه تمام نمای وضعیت کسانی که بر این مملکت چنگ انداختن رو بیان نمی کرد. با حضورشون به زور اسلحه، به زور قدرت، به زور سرکوب، به قیمت گرفتن جان ده ها صد ها هزار جوان این مرز و بوم و به قیمت برباد دادن ثروت ملی ما، چه از کانال جنگ، چه از کانال قارت و چپاولی که هر روز دارن در این جامعه اعمال میکنن. در همچین شرایطی اشاره کردید، بله، من به عنوان یک فعال سیاسی و به عنوان یک کنشگر چپ، به عنوان کسی که به هر حال برای یک سری ایدئال ها، برای یک سری آرمان ها مبارزه کرده، فکر میکنم که وظیفه من به این مردم بگم، به مردمم بگم، خطاب بهشون صحبت بکنم، نه اینکه حرف من رو بخوان دنبال بکنن طابق به نل نل، ولی میخوام این واقعیت رو بهشون بگم که آیا شما این ارزش رو دارید، شما بیشتر از اینا ارزش دارید که بخواهید بین جنایتکار و جنایتکارتر، بین فاسد و فاسدتر، بین دزد و دزدتر یکشون رو انتخاب بکنید. حضور شما چیزی جز مشروعیت این رژیم معنی نخواهد داشت. البته من میفهمم ما در جامعهمون نیستیم، ممکنه خیلی مسائل رو که برای ما خیلی حیاتی نباشه برای مردم ما باشه، از جمله به هر حال محدودیت هایی هست که برای رای دادن و اینا، من همه این مسائل رو میفهمم، ولی پیام من اینه تا اونجایی که میشه، تا اونجایی که امکان داره و تا اونجایی که میتونیم استفاده بکنیم، این مضحکه انتخاباتی رو باید تو شرکت نکرد، چون برندش همون فاسده، همون جنایتکارا، همون دزده، همون قاتلایی هستن که همدیگر رو روز جمعه افشا کردن. اول از این بحث بخش دیگر رو الان شروع کردیم، هیچ اشکال نداره، خوش میتونه مقدمه باشه برای آشنایی بینندگان و بحثی که ما قراره گسترده‌تر مطرح بکنیم. باز همون پرسش از شما خواهد بود، خب دامنه این همه گسل‌ها و عدم حق و حقوق رای دهندگان بر سرنوشت خودشان، حال رای دهنده زن باشد، سنی باشد، یا هر شهروندی دیگر. ببینید، اولا که بد نیست که یادمون بیاریم که کلمه شهروند چند سالیه وارد در واقع ادبیات روزنامه نگاری در ایران شده. تا همین چند سال پیش مسئله امت مسلمان بود. من در خاطر دارم که بعضی از خبرنگاران چون در مقالهشون از کلمه جامعه مدنی و لغت شهروند استفاده کرده بودن، وزارت اطلاعات اینا را خواسته بود. چون متاسفانه ما یک حافظه تاریخی کوتاهی داریم، فکر میکنم ملت ایران، مردم ایران، شهروندان ایران، یادمون رفته که ما امت بودیم. حالا تلاش هایی شد که بالاخره لغت شهروند بیاد. از دیدگاه حاکمیت، از دیدگاه حاکمیت، سخنرانی های خمینی و ولی فقید رو در خاطرتون بیان. ما از ملت ایران یا ملت های ایران نمی توانستیم صحبت بکنیم در روزنامه ها. امت مسلمان مطرح می شد و از نوع شیعش البته. و خب البته الانم که زنان به اصطلاح کلمه شهروند رو استفاده می کنیم، خاطرتون باشه که شهروندان زن ایران، یعنی زنان ایران، شهروندان درجه دومن،
یعنی نکته‌ای که شما در صحبتتون بهش اشاره کردید، گویا بیش از نصف جمعیت ایران زن باشن. این بیش از در واقع 50% جمعیت ایران به عنوان شهروند درجه دوم در ایران محسوب میشن. این رو من این نمیگم چون که سر ناخوانی با حکومت اسلامی در ایران دارم، بلکه به خود قوانین ایران اگه مراجعه بکنیم در عرصه های مختلف میبینیم که زنان در واقع در مواردی مطابق قوانین حتی جزا در ایران، قانون خانواده در ایران، از حقوق شهروندی یکسانی با مردان برخوردار نیستند. یعنی در جهانی که زنان و نیروهای روشنفکر و مردان به اصطلاح فمینیست و روشنفکر در کنار زنان برای برابری در که در قانونها نوشته میشه برابری زنان و مردان مبارزه میکنن، تبعیض بر علیه زنان در قانون ایران نهادینه شده. نتیجتاً سوای مسئله انتخابات ریاست جمهوری و بقیه انتخاباتی که مشخصاتشون رو دوستان حاضر در این میزگرد توضیح دادن، زنان در ایران از ابتدای ترین حقوقشون هم برخوردار نیستن. اما این به معنی این نیست که زنان ایران در طی این 40 سال ساکت نشستن یا تن دادن به این تبعیض، به این سرکوب و به این خشونت دولتی که شامل حالشون بوده. خوشبختانه زنان ایران و زنان جوان ایران در طی این 40 سال در مقابله با حجاب اجباری، در مقابله با مسئله قانون خانواده، حضانت فرزندان و در واقع در مقابله با تمام تضعیفایی که بهشون میشه دارن مبارزه میکنن، از پای ننشستن، سعی میکنن از کوچکترین امکانات استفاده بکنن و در واقع به نوعی حکومت اسلامی رو به چالش بطلبن. این صحبتم رو پرانتزی که راجع به بحث زنان باز کردم اگر به مسئله انتخابات بخوام رب بدم، من به عنوان یک زن هم سوای اون مختصات اساسا نمیتونم که موافقتی داشته باشم با این شیوه انتخابات در حکومت اسلامی. تأکید میکنم من ممکنه گاهی وقتا هم کلمه جمهوری اسلامی رو استفاده بکنم، ولی در باور من نظام سیاسی در ایران حکومت اسلامی است و اشتباهی که به نظر من بخشی از نیروهای سیاسی کردن که این کلمه جمهوری اسلامی رو انداختن. چه جمهوریتی؟ با هیچ از تفاصیل حاله نمیشه. در رابطه با اینکه انتخابات حالا چه کار بکنیم، من خودم رو در موقعیتی نمیبینم که بخوام رهنمودی بدم برید شرکت بکنین نکن. فقط میتونم نظر و احساس خودم رو بگم که با شما در میان گذاشتم. من دقیقاً با حرف آقای کعبی موافقم، شرکت در این انتخابات به نوعی شرکت در بازی نظام اسلامیه که میخواد مشروعیت سیاسیش رو هم در داخل و هم در انظار بین المللی به اصطلاح کسب بکنه. به همین خاطر فکر میکنم که تحریم انتخابات، تحریم فعال انتخابات وظیفه شهروندی ماست که وارد این بازی که در واقع رهبران سیاسی امروزی ایران از هر نوعشون، من بعدن اگه اجازه بدین راجب اصلاح طلبان هم صحبت خواهم کرد. در صحبت بعدین من فکر میکنم به همین خاطر پروازه که ما اینجا در خارج نشستیم و از دشواری ها و شرایط سخت زندگی مردم ایران بدوریم. من کاملا حق میدم اگر دوستانی در ایران، زنانی در ایران صدای من رو میشنون بگن که ایشون نشسته توی فرانسه خبر نداره ما داریم چی میکشیم. من این رو کاملا میفهمم و به همین خاطر فکر میکنم که اگر نخواد این وضعیت ادامه پیدا بکنه نباید وارد این بازی شد. ولی به عنوان یک روشن فکر، به عنوان یک فعال سیاسی و به عنوان یک فمینیست حداقل میتونم این انتخاب رو برای خودم داشته باشم که وارد این بازی نمایشی نشم. مرسی. بله، من فکر میکنم که خب به عنوان یک نیروی روشنفکر که نسبت به جامعه حساسیت های خاص خودمون رو داریم، هر کدوم از ما طبعا میتونیم طرح و ایده و پیشنهاد خودمون رو مطرح بکنیم. حال تحمیل نمیکنیم، یعنی رهنمود دادن
یا پیشنهاد دادن به معنای تحمیل نیست که نه کسی رو بخوایم مرغوب بکنیم نه تحمیل بخوایم بکنیم. نظر ما این است و به دیگران پیشنهاد میکنیم یا بری پای صندوق رأی یا نرید و حق انتخاب با مردمه. به نظرم میشه راهنمود داد، من فکر میکنم بتونیم. خب حالا نگاه شما در رابطه با این گسلها و حقوق؟ من به چند تا نکته میخوام اشاره بکنم. اول اینکه خودم رو کاملا در این جایگاه میبینم که از هموطنانم بخوام که نرن رأی بدن. نمیتونم تحمیل بکنم به این دلیل که حتی اگر اختیارش رو داشتم، این در قاموس فکری ما نیستش که چیزی رو به کسی تحمیل بکنیم، اما میخوام از مردم خواهش بکنم که نرن رأی بدن. و در تکمیل صحبتهای آقای کبی عزیز که گفتین مردم رو میفهمین که معذوریت هایی دارن برای رأی ندادن، من تازه از ایران بیرون اومدم و میخوام بگم که در داخل ایران ما هیچ معذوریتی نداشتیم. اگر رأی نمیدادیم چه بهتر، هیچ کجا شناسنامه ما رو چک نمیکردن، یعنی اینا همش یه دروغه، یه بازیه. من نمیدونم شاید توی دهه اول انقلاب این اتفاق میافتاده، ولی حداقل در زمان من هیچ وقت به خاطر رأی ندادن مؤاخذه نشدم. و بله واقعا اینطوریه. و مطلب دیگه که میخواستم بگم، خانم انصاری گفتن که مردم داخل ایران میگن که شما بیرون از ایران نشستین و دارین راجع به داخل ایران صحبت میکنین. من به عنوان آدمی که خب تا همین 10 ماه پیش داخل ایران زندگی میکردم و الان اومدم بیرون، اولا میخوام بگم که اینجا واقعا خبری نیست، اینجا هم خیلی سخت زندگی، شاید خیلی حتی سخت‌تر از داخل ایران، نه به لحاظ آزادی نداشتن، اینجا خب من آزادی بیان دارم، اینجا میتونم حرفم رو بزنم، سختی‌هایی که داخل ایران داشتم اینجا ندارم، ولی به نوع دیگه به هر حال من چیزهایی رو از دست دادم و اومدم اینجا. میخوام بگم این توجیه نیستش برای اینکه ما بگیم اگر ما داخل ایران هستیم باید بریم رأی بدیم. و میخوام دوستان جوان به این نکته توجه بکنن که واقعا در تمام این سالهایی که ما در انتخابات شرکت کردیم یا نکردیم، هیچ چیزی در ایران تغییر نکرده، هیچ چیزی به طور واقعی در ایران تغییر نکرده. ما همیشه زنان بی سرپرستمون وضعیتشون همونی بوده که بوده، چه بسا روز به روز بدتر شده، آموزش و پرورش ما روز به روز بدتر شده، ما پدیده کارتون خوابی رو داشتیم، الان پدیده گور خوابی بهش اضافه شده. خب وضعیت صنعت کشورمون، زندانی‌های سیاسیمون، محیط زیستی که بله محیط زیست که خب دیدیم الان توی اهواز چه اتفاقی افتاد. نه. و هیچ تمهیدی نتونستن آقای روحانی و وزراشون براش بیاندیشن. زندانی‌های سیاسی ما همیشه بودن، روشنفکرای ما همیشه کشته شدن. شاید در زمینه سیاست خارجی گاهن تغییرات کوچیکی داشتیم که اون هم من فکر می‌کنم هیچ ربطی به رئیس جمهور نداشته، با نظر مستقیم رهبر هستش و اتاق فکر ایران. و یک مسئله‌ای که من برام خیلی جالبه، میدونم که زمان کمه، به سرعت میگم که البته تو بخش دیگه بازترش میکنم، من دیدم ما 3 دسته داخل ایران داریم که میرن رأی میدن. یکی کسایی میذاریم برای بخش بعدی چون نکته بسیار جالبیه، وقت چون دیگران هم خان راجبش صحبت. بله تموم شد اینجا؟ بله ببخشید من قطع کردم. خب آقای قاسمی، همین پرسش از شما و نگاه شما به این موضوع. اولا من موافقم با صحبتهایی که اینجا شد و احساس خیلی نزدیکی میکنم با موازی که گرفته شد توسط آقای رؤوف کبی عزیز، خانم انصاری و مهتاب عزیز در مورد مسئله امت و ملت. با شما کاملا موافق هستم در این زمینه. من دیر مطلبی نوشتم که اصلا ملت چیه و امت چیه و تفاوت اینها چیه. در ملت یک چیزی وجود داره و اون اینه که یک حکومتی باشه که اون حکومت بر اساس دولت ملت باشه، یعنی مردم شرکت بکنه. ولی بی خودی، حالا اون کسی که خمینی که گفت ملت چیه امت خوبه، نمیدونم اینو میدونست یا نه، و آیا من فکر میکنم که نمیدونست، برای اینکه این قضیه جمهوری اسلامی ولایت فقیه از 2-3 قرن پیش مسئلش مطرح بود. حالا اگرم میدونست، اگه خودش نمیدونست، به هر حال کسایی رو کنارش داشت که میدونست. من با شما موافق هستم در مورد وضعیت زنان و اینی که واقعا نه آزادی و نه برابری و نه حق رأی برابر دارند و
زحمتی که بر گرده زنان در ایرانه، به خصوص نگهداری زنانی که دیگه شوهر ندارن، نگهداری بچه هاشون، آمار نشون میده که هر روز بدتر میشه و بالاخره اینجا هستیم صحبت میکنیم، در خارج از کشورین مسائلی رو میبینیم که در داخل کمتر دیده میشه، آماری رو میبینیم که در داخل مردم عادی کمتر میبینن و نقش ما نقش روشن فکر نقشش اینه که اینا رو ببینیم و باز بکنیم روشن فکر. و الان امروز ما در مقابل یک مسئله انتخابات به قول شما در داخل گیومه، به نظر من حالا اصلا جمهوری اسلامی اگر بتونه اصلا مسئله انتخابات و انتخاب ریاست جمهوری رو برمی داره، اصلا این بخش رو حذف میکنه و این فرصت هنوز براش به دست نیومده. اگر این فرصت به دست چون این خلاف شیعه است، در شیعه ما انتخاب کردن نداریم، در سنی داریم، در شیعه انتخاب کردن، در شیعه فرزندان علی هستن که پشت اون میرن و امام دوازدهم هم هنوز هستش به قول اینها. بنابراین این انتخابات اصلا در ذات اینها نیست، اما ما به عنوان یک روشنفکر به نظر من وظیفه‌مونه اون چیزی که احساس میکنیم و اون چیزی که فکر میکنیم برای آینده کشورمون. ما اگر قرار نبود که اینجا به اون چیزی که رسیدیم در اینجا نگیم، خب چرا اینجا جمع میشدیم؟ میرفتیم حالا یک کار دیگه میکردیم. ما اینجا جمع شدیم یک پیامی رو که بهش رسیدیم، این روز جمعه آینده که مردم در مقابل انتخاب بین بد و بدتر، جنایتکار و جنایتکارتر، همین هایی که آقای رؤوف کعبی همه گفتن هستند، به نظر من مردم یک انتخاب شرافتمندانه و با ارزش دارن و اون انتخاب نکردنه و غیبته و نرفتن به رأی دادن. بسیار ممنون. خب من قول داده بودم به مدیر فنی که این بخش رو در دقایق حدود 25 دقیقه 30 دقیقه ببندم، اما امکان پذیر نیست و خب ما خیلی فراتر از اون تهی کردیم و اشکالی هم نداریم. سانسور هم که اهل سانسور هم نیستیم، اگر قرار بود سانسور بشه در واقع بخش نه بخش صحبت های اولیه خودم باید سانسور بشه. خب اما به هر حال ما مکس کوتاهی خواهیم داشت با اجازه دوستان و بینندگان، بعد میگردیم ادامه صحبت رو با عزیزان و با حضور شما خواهیم داشت. جایی نری، تنها مکس کوتاهی بکنید، برگردید به بخش دوم برنامه. با ما باشید.